سلام، چنل من پریده. همین اول بگم که اصلا ربطی به مدگل نداره، به اندازه کافی زدینش. مدگل اگه بخوادم نمیتونه گوی بخوره. دلیل پریدن چنلم اینه که من 2 هفته پیش یه ایمیل دریافت میکنم میگه شما کانالتون به این کانال وصل بوده و اون کانالی که بهش وصل بوده ترمینیت شده، بسته شده، برای همین کانال شما هم بسته میشه. ولی قشنگیش اینجا که اصلا کانال ما به اون کانال وصل نیست به هیچ شکلی. خب ما اینجوری بودیم که خب این باگه دیگه، چیزی نیسته. ایمیل زدیم، درخواست دادیم که اینو دوباره بازدید بکنن. حدوداً چند روز پیش، 3-4 روز پیش برای من یه ایمیل میاد میگه که 3 تا ایمیل در حقیقت میاد پشت سرم. ایمیل اول میگه ما چنلتون رو دیدیم و چنلتون عملا بر نمیگرده، برین خونتون. من اینجوری هم که بعد ایمیل بعدی میاد بعد 3-4 دقیقه میگه که ما چنلتون رو بررسی کردیم، چنلتون برمیگرده، مشکلی نداره. من اینجوری هم که بعد 1 دقیقه باز ایمیل میاد برای ما میگه چنلتون لینک به اون چنله که بسته شده شما هم بسته میشه. حالا ما نمیدونیم با کدوم ساز یوتیوب باید برقصیم که خوشحال باشیم، شاد باشیم، چه گویی باید بخوریم، من نمیدونم. ولی مشخصه که یه باگی در جریانه. شرایط عادی یوتیوب نیست. از الانم ما توی این چنلیم، توی اینستام. من توانایی پرونده اینستام هم داشتم، پروندم. این یکی اینستا جدیدمه. بعد از این اتفاقات سوالی که میاد تو ذهن من اینه خب من آیا تولید محتوا رو بازم ادامه بدم؟ چون اینجوریه که الان 22 سالمه و الان 1 بار چنلم پریده و اگر من 25 سالم باشه چنلم بپره دوباره حالشو دارم که از اول باز بشینم چنل بزنم، یا نه اگه 2 باره بپره چی؟ اگه 3 باره بپره چی؟ اگه 4 باره بپره چی؟ من باز حالشو دارم این کار انجام بدم. و اینجوری میاد تو ذهنم که اگه بخوام خداحافظی بکنم الان زمان بدی نیسته. اگه بخوام از تولید محتوا اینترنتی خداحافظی بکنم الان وقتشه. اما خب من درونم یه حسی وجود داره که میگه برو بزن یوتیوب فارسی رو جر بده، پاره کن، کانتنتی درست کن که جر بدی یوتیوب فارسی رو. و من به اون سمت بیشتر میل دارم. پس از الان نه تنها قرار رسول رو بیشتر ببینین، بلکه قرار بهتر ببینین، بلکه قرار خیلی خفن‌ترم ببینین. و برای اونایی که خوشحال شدن از این که چنل من پریده، من شکست نمیخورم، من خسته میشم، ضربه میخورم، اشک میریزم، اما شکست نمیخورم. Something bad is about to happen to me.